ایران با قدرتی روبرو خواهد شد که تا به حال حتی تصورش را هم نکرده است. این جمله سخنان دیشب بنیامین نتانیاهو در قلب پارلمان اسرائیل بود. جمله‌ای که بلافاصله تیتر اول رسانه‌های جهان شد و فضای منطقه را به شدت ملتهب‌تر کرد. نتانیاهو در سخنرانی روز دوشنبه 19 ژانویه مستقیم به سراغ تحولات داخلی ایران رفت. او از مبارزه قهرمانانه مردم ایران علیه حکومت تمجید کرد و با قاطعیت مدعی شد که هیچ کس نمی‌تواند آینده را پیش بینی کند. اما یک چیز قطعی است: ایران هرگز به آنچه که بود باز نخواهد گشت. اما ریشه این تهدیدهای بی‌سابقه کجاست؟ گزارش‌های محرمانه‌ای وجود دارد که نشان می‌دهد هفته گذشته دنیا در یک قدمی انفجار بوده است. گفته می‌شود دونالد ترامپ پس از هشدارهایش به تهران مبنی بر حمایت از معترضان آماده صدور دستور حمله بود. اما در کمال تعجب این نتانیاهو بود که با یک تماس تلفنی اضطراری بر رایزنی‌های پشت پرده خواستار تعویق این حمله شد. ماجرا زمانی جالب‌تر می‌شود که به دلایل درخواست تعویق حمله نگاه کنیم. بر اساس گزارش‌های منتشر شده از جمله در جروسلم پست، اسرائیل از سرعت عمل ناگهانی واشنگتن برای شروع جنگ غافلگیری شده بود. در واقع تل‌آویو احساس می‌کرد برای مهار واکنش‌های تلافی‌جویانه ایران و حملات احتمالی به پایگاه‌های نظامیش به زمان بیشتری برای آماده‌سازی نیاز دارد. از سوی دیگر یک تردید بزرگ در لایه‌های امنیتی اسرائیل وجود داشت. آیا حمله‌ای که آمریکا در نظر گرفته واقعاً می‌تواند منجر به سقوط نظام شود یا فقط جرقه‌ای برای یک جنگ فرسایشی بزرگ در منطقه خواهد بود؟ در این میان تحلیلگران به یک شکاف بزرگ اشاره می‌کنند. درست است که اسرائیل اطلاعات دقیقی از بحران آب و فروپاشی اقتصادی ایران در اختیار دارد، اما به نظر می‌رسد هم تل‌آویو و هم واشنگتن از سرعت و ابعاد تحولات اجتماعی داخل ایران عقب مانده‌اند. منتقدان میگویند در روزهای سرنوشت‌زای 8 و 9 ژانویه که اوج اعتراضات بود، غرب و اسرائیل با انعفال خود اجازه دادند رژیم تهران دوباره موقعیتش را تثبیت کند. معیر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل، در گفتگو با ایران اینترنشنال به نکته‌ای بسیار مهم اشاره کرد. او گفت اسرائیل اصلاً تمایلی نداشت با یک حمله عجولانه و بی‌برنامه ناخواسته به حکومت تهران فرصتی بدهد که چهره‌اش را بازسازی کند. در واقع ترس اسرائیل این بود که اگر آمریکا بدون مقدمه حمله کند، حکومت ایران از این موقعیت استفاده کند تا توجه مردم را از مشکلات داخلی و اعتراضات خیابانی منحرف کند. آنها نگران بودند که تهران با درگیر شدن در یک جنگ خارجی سرکوب‌های داخلی را پنهان کرده و پشت شعارهای میهن پرستانه مخفی شود. این دقیقاً آن چیزی است که جاودانفر از آن با عنوان تله‌ای که رژیم می‌خواست برای اسرائیل پهن کند یاد می‌کند. تلاشی برای اینکه مردم معترض خسته از وضعیت اقتصادی و سرکوب دوباره پشت دشمن خارجی جمع شوند. اما این فقط یک گمانه‌زنی نبود. ارتش اسرائیل خود را برای بدترین سناریو آماده کرده بود. جاودانفر میگفت اگر حکومت ایران پس از حمله احتمالی آمریکا حتی یک تیر هم به سمت اسرائیل شلیک کرد، دیگر پایگاه‌های نظامی یا موشکخانه‌ها هدف اصلی نبودند. نه، این بار فهرست اهداف کاملاً متفاوت بود. صحبت از حمله مستقیم به شاهرگ‌های حیاتی رژیم و حتی مراکز فرماندهی نیروهای سرکوبگر در ایران بود. دقیقاً همان نقاطی که برای حفظ قدرت از آنها استفاده می شود. هدف چه بود؟ فلج کردن بازوی سرکوب داخلی حکومت. او ادامه می دهد که شرایط امروز با گذشته تفاوت اساسی دارد. دیگر خبری از آن قدرت و انسجام همیشگی نیست. گزارش‌هایی مانند مقاله مهم اکانومیست نیز این موضوع را تایید می کنند. جامعه ایران به شدت زخم خورده است. فساد اقتصادی بیداد می‌کند و بحران‌های اساسی مانند بی‌آبی، قطعی برق و آلودگی هوا که از تابستان به اوج رسیده‌اند، زندگی مردم را به جهنم تبدیل کردند. مردم دیگر حکومت را از خود نمی‌دانند. گویی یک اشغالگر خارجی بر آنها مسلط شده است. این یعنی اعتبار و مشروعیت حکومت تقریباً به صفر رسیده است. همین وضعیت داخلی است که به نتانیاهو جسارت می‌دهد با اطمینان بیشتری سخن بگوید. او می‌داند که لایه‌های امنیتی و حتی بدنه سپاه مانند قبل منسجم نیستند و این یعنی هر ضربه‌ای از بیرون می‌تواند مانند جرقه‌ای در انبار بارود عمل کند. او می‌گوید رژیمی که از درون پوک شده دیگر توان مقابله با یک فشار جدی خارجی را ندارد. سوال اینجاست: آیا آن قدرتی که تصورش را هم نمی‌کنیم که نتانیاهو از آن سخن می‌گوید
این بار واقعاً وارد عمل خواهد شد و آخرین میخ را بر تابوت رژیمی خواهد کوبید که از درون متلاشی شده است؟ لطفاً برای مقابله با حمله‌های سایبری‌ها همین حالا ویدیو را لایک کنید و کامنت بگذارید. خواهش می‌کنیم در این وضعیت صدای مردم ایران باشید و در شبکه ایکس زیر پست سیاستمداران و در یوتیوب زیر ویدیوهای رسانه‌های معتبر بین‌المللی کامنت انگلیسی بگذارید و از آنها مستقیماً درخواست دخالت نظامی در ایران کنید. پاینده ایران، جاوید شاه. ما پیروزیم.